والا سیب خیلی خوبیه. خدا کنه شیرین باشه. والای جونم. الو سلام علیکم آبجی خانم، حالتون چطوره؟ همگی خوبین؟ وای چی بهت بگم، از دیروز خیلی مریض احوالم. وای خدا بد نده آبجی جان، چی شده؟ بیمارستان رفتی؟ دارو اینا خوردی یا نه؟ آره رفته بودم، یه سری آزمایش گرفتن، حالا نتیجهش بیاد میفهمیم چه میشده. خوب میشی انشالله که چیزی نیست، باید خیلی استراحت کنی. آره استراحت کردم، تا یه ساعت دیگه باید بیمارستان برم. باشه آبجی درسته. راستش آبجی جان، مریم پیشتونه، میخوام باش حرف بزنم. تا همین الان کنارم نشسته بود، تازه فرستادمش بره، گفتم بره لباسش عوض کنه، الان احمد میاد. آبجی جان شما حالتون خوب نیست، اون باید کنارتون باشه. اون همیشه کنارمه، ولی این ور اون ورم میره تفریح دیگه. آقا من از اون مادر شوهرا نیستم که 24 ساعت عروسش ور دل خودش نگه داره. آبجی جون این چه حرفیه که میزنید؟ از این حرفای عروس و مادر شوهر نزنید، ما هیچ وقت همچین فکری نمی‌کنیم. آره من میدونم داداشم قلب خیلی بزرگی داره، خدا همیشه سایه‌تو بالا سرمون نگه داره و خوشحالی بچه‌هاتو ببینی. آمین. شما هم همچنین. برید استراحت کنید و از بیمارستان برگشتید حتما بهم خبر بدید. آره حتما، باشه دیگه. خداحافظ. چرا باهاش حرف نزدی؟ چرا یادش ننداختی؟ اصلا حالش خوب نبود، آخه چجوری میتونستم یادش بندازم؟ حالا الان چی میشه؟ یه هفته گذشته، 3 هفته دیگه مونده، من یه ما فرصت گرفتم. بالاخره حل میشه خانوم. این هفته با یه پلک به هم زدن گذشت، 3 هفته دیگه هم خیلی زود میگذری. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.